شروع فیلم از یه ایده عجیب صحبت میکنه، اینکه قبل از اومدن ما به روی زمین سراسر جهان روی سیاره‌های مختلف تمدن و انسان‌ها وجود داشتن. یکی از این تمدن‌ها سیاره سوماریسه، جایی که میلز کاراکتر اصلیمون کنار خانواده‌اش زندگی میکنه. میلز یه دختر داره به اسم نوین. دخترش نوین دچار یه بیماری تنفسیه. میلز شغلش کاپیتانی سفینه است. برای درمان دخترش نیاز به پول زیادی داره و واسه همین یه مأموریت سخت رو انتخاب کرده تا بتونه از پس این هزینه‌ها بر بیاد. میلز قراره به مدت 2 سال بره برای سفر بین سیاره‌ای. این آخرین دیدار میلز و خانواده‌شه قبل از رفتن به سفر، یا شاید هم برای آخرین بار. نوین کنار ساحل داره تلاش میکنه سود زدن رو یاد بگیره. میلز هم بهش کمک میکنه. نوین میگه در مورد سفرت میدونم بابا، میدونم که این کارو داری برای من انجامش میدی. خواستم بدونی که خیلی دوستت دارم. 2 سال از این پیمایش و این سفر گذشته. مأموریت انجام شده و میلز همراه مسافرای سفینه توی راه برگشت به خونه است. سفینه رو حالت اتوپایلوت و داره کار خودش رو میکنه که یه مشکل ایجاد میشه. سفینه میفته توی یه خطر. یه کمربند سیاره‌ای یا تکه‌های سنگ معلق و سیاره خورد شده‌ای که به بدنه سفینه داره برخورد میکنه. هر چقدر که جلو میرن حجم سنگا و فشار ضربه ها داره بیشتر میشه. سفینه نمیتونه دووم بیاره و سقوط میکنه روی یک سیاره ناشناخته. سفینه به سطح سیاره برخورد میکنه و از وسط 2 میشه. یه تیکه بالای کوه سقوط میکنه و تیکه بعدی کمی اون طرفتر توی دشت. میلز از هوش رفته بود و حالا بعد سقوط به هوش اومده. انفجار سفینه باعث زخمی شدن و پاره شدن شکم میلز شده. سعی میکنه جلوی خونریزی رو بگیره و از سفینه بزنه بیرون تا ببینه اینجا کجاست، شرایط چجوریه. میلز لباساشو میپوشه و اسلحه رو برمیداره و میزنه بیرون. تمام مسافرای سفینه توی یه سری محفظه خاص داشتن استراحت میکردن تا موقعی که به مقصد برسن و اینجور که مشخصه همشون کشته شدن. هوای سیاره ناشناخته قابل تنفسه. این جالبه. میلز یه پیغام آماده میکنه برای ارسال. میگه ما سقوط کردیم روی یه سیاره ناشناخته. هیچ کس هم زنده نمونده جز من. ازتون درخواست کمک میکنم. اما خیلی زود پشیمون میشه و قبل از ارسال پیامش رو عوض میکنه. سفینه سقوط کرده. همه مسافرا مردن. نیازی به ارسال کمک نیست. تمام. میلز امیدی به رسیدن کمک نداشت. واسه همینم تصمیم میگیره خودش رو خلاص کنه، اما یاد دخترش باعث میشه از کاری که میخواد بکنه پشیمون بشه. میلز توی سفینه نشسته و نمیدونه باید چی کار بکنه، اصلا چی قراره سرش بیاد که یه پیغام از سفینه دریافت میکنه. انگار یکی از محفظه هایی که مسافر توش بوده علائم حیاتی داره. یه نفر غیر از میلز زنده مونده. میلز میره سراغ مختصاتی که سفینه بهش داده تا مسافر زنده مونده رو پیدا کنه. اثری از موجودات زنده نیست، البته تا قبل از اینکه میلز پاش رو بذاره روی تخم‌های یه سری موجود ناشناخته. کم کم از دور و برم داره صداهای شبیه به زوزه میاد. میلز خودش رو رسونده به محفظه، درشو باز میکنه. یه دختر کم سن و سال تقریبا همسن بچه خودش توی محفظه است که جون سالم به در برده و الان زنده است. دختر بیهوشه. میلز بغلش میکنه تا برسونتش به جای امن، یعنی باقی مونده سفینه. توی مسیر وسط تاریکی یه چیز وحشتناک میبینه. یه رد پایی که زیادی بزرگه. جایی که میلز بهش برخورد کرده کره زمینه. میلز یه انسان ساکن یه سیاره دیگه است که وارد زمین دوران دایناسورا شده، اونم ناخواسته. تا قبل از این کسی خبر از وجود چنین سیاره‌ای نداشته. ایده جالبیه. میلز دختر بچه رو میرسونه به سفینه و میره تا اطراف رو چک بکنه تا ببینه اینجا دقیقاً کجاست. با دیدن درخت‌ها و گیاها مشخص میشه که زندگی وجود داره. با پیدا کردن اسکلت یه دایناسور هم میفهمه موجودات زنده دیگه‌ای غیر از گیاها هم وجود دارن. میلز تیکه دوم سفینه که بعد از سقوط نصف شده رو با کامپیوترش پیدا میکنه. حدود 15 کیلومتر اون طرفتر بالای کوه. دنبال یه مسیر واسه رسیدنه که با اولین موجود زنده روبرو میشه، ولی خیلی رابطه‌شون دوستانه پیش نمیره. دختر بچه به هوش اومده و از سفینه زده بیرون. با دیدن میلز که داره یه دایناسور رو میکشه وحشت میکنه و پا میذاره به فرار، ولی خیلی نمیتونه فاصله بگیره که میلز پیداش میکنه و برش میگردونه به سفینه. میلز میخواد باهاش حرف بزنه، ارتباط بگیره، اما انگار نمیشه. اسم دختر بچه رو توی لیست مسافرات درآورده. اسمش کواست. کوا مال یه سیاره غیر از سوماریسته، پس نمیتونه مثل میلز حرف بزنه. این کارو واسه برقراری ارتباط سخت میکنه. میلز سعی میکنه با نقاشی روی خاک بهش بفهمونه اینکه برای خارج شدن از اینجا باید برن بالای کوه، جایی که میتونن با استفاده از پرتابگر از اینجا فرار کنن. کوا هم گمونش بینه که خانواده‌شون بالای کوه، پس قبول میکنه که کنار میلز بمونه. میلز دوباره یه گزارش دیگر ارسال میکنه. میگه یه خبر
به جز من یه مسافر زنده دیگه همینجا هست. ازتون کمک میخوام برای برگشتن. تمام. کوا ویدیوهایی که دختر میلز نوین براش فرستاده بوده تو این 2 ساله رو پیدا میکنه. هر چقدر که غیبت میلز طولانی تر میشده، نوین شرایط بیماریش بدتر و جدا از اون دلش برای پدرش تنگتر میشده. قبل از اینکه به ویدئوی آخر برسیم، میلز میاد و قطعش میکنه. فردا صبح راه میافتن سمت کوه. 15 کیلومتر راه دارن. توی مسیر کوا یه بچه دایناسور رو میبینه که توی یه باتلاق گیر افتاده. میره تا کمکش کنه. میلز هم همینطور. اما به محض اینکه بیرون میکشنش، یه گروه از دایناسورا لاشخورتور میرزن و تیکه پارش میکنن. کوا با دیدن این صحنه از ترس جیغ میزنه. میلز سعی میکنه خیلی سریع آرومش کنه. همین سر و صدا کافیه تا دایناسورای لاشخوروار بریزن و خود این دو تا رو هم تیکه پاره کنن. میلز میگه دیگه این کارو نکن. کنارم میمونی، هیچ سر و صدایی هم نمیکنی. دستگاه همراه میلز مثل جی پی اس عمل میکنه. مسیر رسیدن به سفینه رو بهشون نشون میده، اما الان انگار که آنتن نداشته باشه. واسه همین میلز میره بالای درخت تا بهتر بتونه رهگیری کنه. ولی میره بالا و روی یه شاخه وای میسته و شاخه میشکنه و میفته پایین. میفته دقیقاً روی شونش و شونه میلز در میره. صدای شکستن شاخه و افتادن میلز دایناسورا رو میکشه سمتشون. اسم اینا رو بلدم، بهش میگن نوتساورس. واو. کوا تلاش میکنه بازوی میلز رو جا بندازه تا قبل از اینکه تیکه پاره بشن. آخرین لحظه کتف جا میفته و میلز دست بسله میشه. با دایناسورا درگیر میشه و کوا هم از فرصت استفاده میکنه و از جنگل دور میشه. میره سمت یه منطقه ساحلی تا شاید اونجا در امان باشه، اما یه گله از دایناسورای پرنده اومدن توی ساحل و نشستن منتظره شکار. شرایط همینجوری قشنگ نیست که سر و کله نوتساورسا هم پیدا میشه. کوا تنها مونده با دایناسورایی که میخوان یه لقمه چپش کنن. اما قبل از اینکه اتفاقی براش بیفته، میلز سر میرسه. کوا بابت حمله دایناسورا و اتفاقات وحشت کرده، دیگه نمیخواد مسیر رو ادامه بده. حقم داره، ترسیده. اما میلز سعی میکنه اعتمادش رو جلب کنه، اینکه تا وقتی کنارت هستم جات امنه. سعی میکنه بهش سود زدن رو یاد بده، دقیقاً شبیه همون کاری که با دخترش میکرده. وقتی هوا کاملا تاریک میشه، دیگه نمیشه راه ادامه داد. توی دل یه صخره یه غار پیدا میکنن و شبو میخوان همونجا بمونن و استراحت کنن. از نوارای ویدئویی داخل سفینه کوا یه دونه‌شو برداشته. میلز اولش عصبانی میشه، اما بعد ویدئو رو پخش میکنه. نوین نتونسته بیماریشو درمان کنه. توی این 2 سالی که پدرش نبوده کلی زجر کشیده تا خوب بشه، اما نتونسته و مرده. نصف شب وقتی کوا و میلز خوابیدن، مانیتورینگ امنیتی شروع میکنه به اخطار دادن. یه موجود زنده داره نزدیک میشه. کوا توی خواب انگار بیهوشه و از دهنش داره کف بیرون میاد. یه موجود انگلی وارد دهن کوا شده بوده و داشته نفسشو قطع میکرده، اما چراغ و زنگ خطر واسه یه چیز دیگه است، یه چیز خیلی بزرگتر. یه دایناسور غول‌پیکر جلوی دهنه غاره. میلز بهش شلیک میکنه، تیر میخوره به چشمش و کور میشه و همینطور عصبی تر. میرن توی خود غار تا شاید یه جای امن یا یه راه فراری پیدا کنن. یه راه خیلی باریک انتهای غار، اما انگار راه به جایی نمیبره، مثل اینکه بن‌بست باشه، البته به جز یه سوراخ خیلی باریک‌تر. میلز با استفاده از نارنجک تورایی که داره راهو باز میکنه. چند تا از نارنجک ها رو هم میده به کوا که هر جا لازم شد ازش استفاده کنه. الان دیگه شیوه کارش رو هم بلده. درسته که مسیر باز شده ولی خیلی تنگ و باریکه. اول کوا میره و نصف مسیر رو رد میشه. وقتی میلز وارد تونل میشه، تونل شروع میکنه به لرزیدن، انگار که یه دسته دایناسور اون بالا باشن. همین موقع تونل ریزش میکنه و بین کوا و میلز فاصله میفته. میلز پرت میشه دوباره توی دل غار. راه عبورم بسته شده. کوا هم اون طرف دیواره. معلوم نیست زنده مونده یا نه، تا اینکه یه صدای آشنا میاد. کوا شروع میکنه به سود زدن و این یعنی که کوا سالمه. الان میلز باید خودشو به کوا برسونه تا قبل از اینکه بلایی سرش بیاد. مجبور از همین راهی که اومده برگرده، هرچند که کلی خطر توی این مسیره. توی تاریکی غار با چند تا دایناسور درگیر میشه و هر جور که شده میکشتشون. وقتی میلز از غار میاد بیرون، متوجه یه تعداد شیء درخشان میشه توی آسمون. وقتی با کامپیوتر همراهش اسکن میکنه، میفهمه همون سنگای فضایی با سرعت زیادی دارن میان سمت زمین. یه بارش شهاب سنگی وحشتناک بزرگ. دردسر دایناسورا کم نبود که الان با شهاب سنگا وقتشون هم محدودتر میشه. فقط 12 ساعت دیگه تا برخورد سنگا به سطح زمین زمان دارن. میلز میگرده دنبال کوا وسط جنگله که یه دایناسور بهش حمله میکنه و با صدای جیغش میلز جاشو میفهمه. میدوه سمتش تا پیداش کنه و نجاتش بده، اما گرفتار میشه توی یه باطلاق. از اون طرف کوا از ترس رفته توی یه تنه درخت و قایم شده، اما جاش لو میره. دایناسور وارد تنه درخت شده. کوا به محض بیرون اومدن راه خروجو میبنده و همه این نارنجک‌ها رو میریزه توی تنه درخت، جایی که دایناسور میشه سوخاری. اما میلز هر لحظه داره بیشتر فرو میره. چیزی تا بند اومدن نفسش نمونده که کوا سعی میکنه
میکنه شاخه درخت رو نزدیک بکنه به باتلاق تا میلز خودشو بکشه بیرون و میلز نجات پیدا میکنه. نصف شب بالاخره میرسن به هدف، به سفینه و پرتابگرش. همه دستگاه کار میکنه، پرتابگر کار میکنه، پس میشه که فرار کرد. اما وقت زیادی ندارن چون چیزی تا بارش شهابی نمونده. کوآ با دیدن محفظه‌های شکسته و جنازه هایی که توی سرما منجمد شدن میفهمه که خانواده‌اش زنده نموندن. از دست میلز عصبانی میشه. با این همه راه اومد واسه اینکه خانواده‌شو ببینه. میلز میگه ببین میفهممت، درک میکنم، منم خانواده داشتم، این دخترمه، از دستش دادم. میدونی آخرین چیزی که ازش دیدم چی بود؟ عصبانیتش از من که چرا کنارش نبودم. نذار یه خاطره دیگه همینطوری برام ثبت بشه. کوآ و میلز آماده فرار از سیاره زمینن. بارش شهابی شروع شده. سنگا با قدرت دارن به سطح کره برخورد میکنن. برخورد یکی از سنگا باعث میشه که پرتابگر از بالای کوه سقوط کنه پایین و کار سخت میشه. پرتابگر داره اخطار میده، نمیتونه از زمین بلند بشه که همین موقع سر و کله یه دایناسور هم پیدا میشه. دایناسور نباید به سفینه آسیب بزنه وگرنه هیچ شانسی واسه زنده موندن وجود نداره. میلز از سفینه میزنه بیرون و تلاش میکنه توجه دایناسور رو به خودش جلب کنه. میلز گرفتار شده و کاری نمیتونه بکنه. کوآ از داخل سفینه هولوگرام نوین رو پخش میکنه تا توجه دایناسور به اون جلب بشه. اما وقتی میبینه که نمیشه خوردش، رد نور رو میگیره و برمیگرده سمت سفینه. میلز شروع میکنه شلیک کردن سمت تیرکس. تمام تیرها و توان اصلش رو استفاده میکنه و جواب میده. تیرکس از پا در میاره. اما انگار این تنها دایناسور این اطراف نیست، یه گولاختر سر میرسه. میلز به کوآ میگه سفینه رو پرتاب کن. میلز چاره‌ای نداره جز فرار کردن به سمت جایی که دایناسور رو از سفینه دور کنه. میلز دایناسور رو میکشونه سمت میدون آتشفشانی. همین موقع کوآ سر میرسه و با یه تیکه استخون چشم دایناسور رو کور میکنه. تا دایناسور میاد بفهمه که چی شده، آتشفشان فعال میشه و دایناسور رو میسوزونه. چیزی تا نابودی کامل سیاره نمونده. میلز و کوآ خیلی وقت ندارن. آخرین لحظه ها سفینه پرواز میکنه و از سطح زمین دور میشن. شهاب سنگا به سطح زمین برخورد کردن و کل حیات سیاره رو نابود میکنن. میلز و کوآ از وسط یه جهنم جون سالم به در بردن. توی سکانس پایانی سطح کره زمین رو میبینیم که توی آتیش میسوزه، اما با گذر زمان کره توسعه پیدا میکنه و کم کم تمدن و زندگی به وجود میاد. تمدنی که ما جزوش هستیم، ساکنان کره ناشناخته زمین. و این بود خلاصه فیلم 65 تولید سال 2023. ایده فیلم ایده واقعا جذابیه. ژانرایی هم که داره خبر از یه فیلم خفن میده. ماجراجویی، اکشن و همینطور ژانر وحشت و ترس. اما توی اجرا میشه گفت متوسط عمل شده. اولین نکته مثبت البته توی این فیلم که از حق نگذریم جلوه‌های بصریشه. طراحی دایناسورا واقعا خفنه. صحنه‌های اکشن و درگیری با دایناسورا هم هیجان انگیزه هم نفسگیر. ولی اگه بخوام مشکلش هم بگم اینه که داستان فیلم خیلی ساده و قابل پیش بینیه. یعنی ایده‌ای ساخته فیلم فوق‌العاده است، اما توی اجرا انگاری اولین چیزی که به نظر میرسه داره اتفاق میفته. شخصیت‌ها خوب طراحی شدن، عمق دارن، بازیگرا فوق‌العاده خفنن، دیالوگا قوی و خوبه ولی یه جاهایی هم خب کلیشه میشه. همونطور که گفتم بازیگری‌ها خوبه اما بازم نمیتونه ضعف فیلمنامه رو جبران بکنه. رابطه و شیمی که بین دو تا کاراکترمون هم هست، اون وایب احساسی بودن و دراماتیک بودن رو به فیلم میده و یه جورایی میشه گفت قابل قبوله. پایان بندی فیلم هم کاملاً عجولانه و یه جورایی دم دستی. بازم خیلی عجیبه که یه چنین ایده‌ای رو اینقدر دم دستی اجرا شده. در کل فیلم 65 تولید سال 2023 فیلم متوسط با ایده جذاب اما اجرای نمیخوام بگم ضعیف، اجرای معمولیه. داستان نامنسجم متاسفانه و نتونسته پتانسیل کامل خودش رو اجرایی بکنه. اگه فیلم‌های دایناسوری، فیلم‌های فضایی دوست داری و همینطور فیلم‌های اکشن میتونه یه گزینه مناسب برات باشه که ببینی و ازش لذت ببری. و در کل با تمام این اوصاف اگه بخوام به این فیلم نمره‌ای بدم، نمره من 6.5. خیلی خوشحال میشم نظرت و همینطور نمرت رو توی کامنت ها برام بنویسی. حالا که در مورد یه فیلم فضایی صحبت کردیم، بریم سراغ یکی از فیلمایی که شخصا عاشقشم. نمیدونم چند بار تا حالا تماشاش کردم. ببین عاشقشم. فیلم مریخی. یه تیم تحقیقاتی میرن روی سیاره مریخ تا اینکه با یه طوفان عجیب غریب مواجه میشن. مجبور میشن خیلی سریع سطح مریخ رو ترک کنن، اما یه فضانورد اونجا جا میمونه. فضانوردی که فکر میکنن مرده، پس دیگه امیدی به برگشتش نیست، اما طرف اونجا زنده میمونه و باید برای خودش یه حیات خلق کنه تا قبل از اینکه دوباره بمیره. این خلاصه فیلم مرد مریخیه. فیلمی که همین الان روی صفحه داره به ساجست میشه و قطعاً پیشنهاد میکنم ببینیش، هم ریکپشو هم خودشو. از اینکه وقت گذاشتی ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن و در پایان بوس بهت. Some cinema,
خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.